آریانا افغانستان، یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للضيم مكرمه، محمد جاره والله لم يضم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. به شما خواهران و برادران و بزرگان سلام و احترامات خود تقدیم میکنم. من فضل غنی مجددی امروز به امر جناب محترم قاری صاحب در خدمت شما می باشم. البته دیشب قاری صاحب برای من تلفنی امر کردن که یک ضرورت عاجل برشان امروز پیدا شده، من وقت کافی هم نداشتم که خدمت شما آمادگی خوب داشته باشم، لیکن من هم نمیتونستم که امر قاضی صاحب و قاری صاحب مراعات نکنم، باید احترام میکردم. به هر حال امروز یک و نیم ساعت پروگرام محترم فضیلت ماب قاری صاحب من به خدمت شما هستم، لیکن من یقین دارم که خداوند ما شما را توفیق میده و همچنان یقین دارم که شما بینندگان برنامه خورشید حقیقت به من همکاری میکنین، معلومات هایی که دارین با من و بینندگانی برنامه شریک می‌سازیم، اما که در مجموع می‌تونیم که یک پروگرام خوبی داشته باشیم و امید است که جناب قاری صاحب هم که هفته آینده می‌آید از این پروگرام راضی باشد. به هر حال موضوعات متفرقه که اهمیت خاصی را در زندگی ما مسلمان‌ها امروز داره، او را مورد بحث قرار می‌دهیم و از پالیسی‌های جناب قاری صاحب است که خودش اول چند دقیقه گپ میزنن، باز یک اعلان دارن، باز از او تلفون ها را باز میگذارن تا بینندگانشان هم عصه بگیرن. من خواهش میکنم که سوالاتی که مربوط به موضوعات عبادتی میباشه که نماز و روزه و حج و زکات، یا خواهش میکنم این را بگذارین برای برنامه خود محترم قاری صاحب که او خودش از مقدر صلاحیت جواب دادن بیشتر داره. به هر حال می آییم سر موضوعاتی که امروز بحث می کنیم. اول در این هفته که گذشت فاتحه ها و جنازه های زیادی ما در منطقه خود داشتیم. خداوند همه اینا را جنت فردوس نصیب کنه و به خانواده هایشان صبر جمیل نصیب کنه. و این سنت الهی است و روش زندگی است که انسان تولد میشه، یک مدت زندگی میکنه و بعد از او به طرف آخرت رجوع میکنه. میخوایم خدمت شما، ما میگوییم که بزرگترین فکر میکنیم که بزرگترین مصیبت اوست که انسان میمیره. نه، این بزرگترین مصیبت نیست. بزرگترین مصیبت اوست که انسان بمیره و بدون رضای خداوند بمیره. این مصیبت بزرگ است. یعنی بدون از این که خداوند از او راضی باشه، این مصیبت بزرگ است. پس ما در مرگ، پیش از مرگ کوشش کنیم که به مصیبت بزرگی که عدم رضایت خالق از زندگی دنیایی ماست، ما با او باید توجه عمیق داشته باشیم. اگر یک مسلمان فرایض الهی را به جا میاره، خدمتگزار جامعه می باشه، در آبادی زمین حصه می داشته باشه، مرگ از او یک خساره بزرگ یا یک مصیبت بزرگ نیست. به هر حال ماه رجب در روزهای آخرش است، یک ماه مبارک است. بعد از او رجب و شعبان میاید که ماهای بسیار بزرگواری هستی سه ماه. بعد از او رمضان مبارک میاید. هر سالی که رمضان میاید سوالات در مورد رمضان مطرح میشه. ما کسانی که در امریکا زندگی داریم زیاد مشکلات
در موضوع وقت روز نداریم، یعنی عادی است، میتونیم که روزه بگیریم و به اوقات معین نمازهای پنجگانه خود ادا کنیم و به وقت معین به نمازهای تراویح به مسجد حاضر شیم. وقت کافی داریم و قسم روز است، مسافه یک روز قسم در اینجا تقسیم شده مثل که در افغانستان، یعنی میتونیم، مشکلی نداریم. به اساس سوالات زیاده در مورد نمازها و در مورد از اینکه ای 24 ساعت 12 یا 13 یا 14 ساعت از این روز است، این مشکل ما نداریم که روی از این کار کنیم. لیکن اصلا مسلمانانی که در اروپا و در شمال اروپا و در غرب اروپا زندگی دارن این مشکلات دارن و هر سال همی سوال ها مطرح میشه. متاسفانه که انسان به طبیعتش فراموشکار است، یک چیز واضح است، هر انسان فراموش میکنه. اما قضیه که سال گذشته بحث شده، میبینی که باز در روی امو موضوع و امو قضیه بحث دوباره شروع میشه و مشکلی که حل شده بود دوباره سر از او حرف زده میشه. به اساس زیادترین وقت برنامه های تلویزیونی در موضوعات مصرف میشه که قبلا روی از او بحث شده بود. لیکن امسال که برادران و خواهران ما سوال در اروپا مطرح کردن در مورد نماز تراویح است که چطور کنیم. وقتی که ما افطار میکنیم باز میشینیم یک مدت طولانی تا نماز خفتن میشه، بعد از اون نماز تراویح را میخوانیم، برای نماز صبح بسیار وقت کم میمانه، بعد از اون مجبور هستیم که از خانه های خود بیرون شیم و به وظایف خود بریم و در وظیفه اگر بسیار فاجعه میکشیم برای ما یک نوتیس میدن که تو باید که در دفتر کار خود اینطور نشان ندی که بیخواب هستی. این سوال مطرح شد. خب یک بسیار یک سوال خوب بود، لیکن اینه که باید جواب بده، اینه باید کسان جواب بده که به مقام جواب دادن رسیده باشه، یعنی در مقام اجتهاد و در علم اجتهاد رسیده باشه. اگر اینه ما جواب بتون و کسانی که به سوی ما هست، ای باعث گمراهی جامعه میشه. این سوال مطرح شده روان شد به دارالافتای اروپا. دارالافتای اروپا که به نام المجلس اروپی للافتاح والبحوث یک مرکز بزرگ اسلامی است که در او علمای اسلام در از عرب و غیر عرب در اروپا این مجلس را تشکیل دادن در مورد نماز تراویح. ما خلاصه از او را میگم. هر فتوایی که صادر میشه یا هر نظری سوالی که جواب داده میشه باید که یک بیس علمی داشته باشه، یک اساس علمی داشته باشه، یک منبع از او استفاده شده باشه که مورد تایید جامعه اسلامی باشه. البته ای که ای گفتار از اینا با کدام حساس هست این شما میتونید در شماره 247 به فقه اسلامی مطالعه کنید، بلکه که قضیه بسیار زیاد است، وقت ما هم بسیار کم. در این باره میگوین که نظریه میتن که نماز تراویح که از سنت ها هست، میگه که در نظریات علمای اسلام میشه که پیش از نماز خفتن تا از نماز شام تا نزدیک صبح میشه و قبل از نماز خفتن هم میشه، بعد از نماز خفتن هم میشه، قبل از وتر واجب هم میشه، بعد از وتر واجب هم میشه و نظریات زیادی هم هست که پیش از نماز خفتن هم میتونه انسان نماز تراویح را بخونه. البته باز اگر کسی مقدمه را نشنیده بود، باز میگم که این مشکل ما در امریکا و کانادا و افغانستان نداریم، یعنی این برای ما نیست. اینالی ببینیم که چطور سه نظریه را برای جامعه اسلامی در اروپا پیش میگنن. اولی که میگه میتونین که افطار کنین، بعد از افطار یک وقت معین خود شما در بین خود تعیین کنین، نماز شام به همراه نماز خفتن به جماعت جمع کنین، بعد از اون نماز خفتن بخونین، نماز تراویح را بخونین، برین به خانه خود استراحت کنین. به چی معنا؟ یعنی شما که افطار میکنین، نماز شام که مغرب میگن و نماز خفتن که عشاء میگن، این را میتونین جمعه بخونین، بعد از او میتونین تراویح خود بخونین،
برین به خانه خود یک وقت زیادی برای استراحت می داشته باشین تا نماز فجر. یک دیگه یکی میگه نماز شام و افطار در خانه های خود بکنین، باز برین به مسجد اول نماز تراویح رو بخونین، باز نماز خفتنه با وقتش بخونین، بعد از او برین استراحت کنین. یا ای که شما میگه افطار کنین در مسجد، باز نماز شام بخونین، بعد از آن نماز شام نماز تراویح رو بخونین، بعد از اون نماز خفتنه بخونین. این نظریات است که داده شده و نظریاتش مبنی بر دلایل فقهی و مراجع فقهی است که اکثرا از فقه حنفی و از نظریات علمای مثلا ابن بدرالدین العینی و ابن عابدین گرفته شده. ابن عابدین ایره به نام ابو حنیفه دوم در مدرسه فقه حنفی به نام به لقب ابو حنیفه دوم یاد میشه. این بود جواب سوال شما که میتونین تفصیل زیاد شه در فقه اسلامی یا مستقیما به مجلس اروپی للافتا برین در سایتشان این موضوع را خودتان به تمام زمانهای اروپایی میتونین مطالعه کنین. خب ما خود ما یک سه هفته برنامه های در صدای حق داشتم به نام جهان اسلام در هفته‌ای که گذشت. ما از خوارسیمین تشکر میکنم که این برنامه را یک برنامه معلوماتی است برای انداختن. خب سوال پیش میشه که ما باعث مسلمان ها که 2 میلیارد نفوس جهان تشکیل میتیم، چرا ما فقیرترین مردم های دنیا هستیم؟ از نقطه نظر علم پایانترین درجه را داریم، از نقطه نظر فقر در زیر خط فقر زندگی داریم، از در بی‌سوادی می‌سوزیم، در جنگ های داخلی مذهبی قومی و نژادی مشغول هستیم، غذای خود خود ما تهیه کرده نمیتونیم، اسلحه خود خود ما تهیه کرده نمیتونیم، دوای خود خود ما تهیه کرده نمیتونیم. پس چرا ما خیمه چی قیمت داریم؟ دلیل زیده کجاست؟ چرا ما اینطور هستیم؟ چرا ما اینطور بدبخت هستیم؟ حتما آیا دلیل ازی ایست که ما مسلمان هستیم؟ آیا دلیل ازی خود اسلام است که بعضی کسا میگوین که اسلام افیون ملت هاست؟ اسلام است که ما را ترورست ساخته، اسلام است که ما را عقب گرا ساخته؟ و یا اینکه عوامل دیگه هم هست که او عوامل عوامل انسانی است، قضا و قدر الهی نیست. پس ما میبینیم در این برنامه که چه عواملی هست که ما در پایان ترین درجه از مقام انسانیت در کره زمین قرار داریم، با اینکه نماز میخوانیم، روزه میگیریم، زکات میتیم، تسبیح به دست رئیس دولت تا به چپراسی هست، لیکن دعا میکنیم، لیکن در حالت ما تغییر نمیاد. چه دلیل است؟ چرا؟ این دروازه مناقشه را باید باز کنیم، خود نقد داخلی کنیم که چرا ما اینطور هستیم. جهان اسلام عبارت شامل کشورهای اسلامی است که در کره زمین قرار دارند. حالا بیاین ما 56 کشور اسلامی اعضای کنفرانس اسلامی هستیم. 56 کشور، یعنی 56 رأی داریم در دنیا، بسیار مهم است. در جهان دموکراسی غرب 56 کشور، هر کشور یک رای، 56 رای داریم. لیکن در طول امی تاریخ 50 سال اخیر هیچ وقت اطور نشده که در یک موضوع 56 کشور اسلامی یک رای داده باشند. همگی مخالفت ها کردن و 56 رای تقسیم شده به کوچک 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 که بی‌ارزش شده. امین مساحت کشورهای اسلامی 41,707,540 کیلومتر مربع است، که یعنی 17% 27% 27% از خشکی دنیا را ما تشکیل میدیم و 271,700 متر ما در سواحل بحر قرار داریم، یعنی بسیار مناطق استراتژی را به دست ما است. درست است که ایران اینقدر نفوس داریم و اینقدر مسافت بزرگ داریم که تا
دوست داریم که 41 میلیون و هفت یعنی 41 میلیون 800 هزار مساحت ماست، بسیار مساحت بزرگ و تعداد باشندگان جهان اسلام، مسلمانانی که در داخل کشورهای اسلامی و خارج کشورهای اسلامی مثل هند، مثل فیلیپین، اروپا، همین در جهان امریکا و کانادا زندگی داریم، بسیار نزدیک به 2 میلیارد هستیم. خب و بزرگترین کشور اسلامی قزاقستان میسازه، بعد از او سودان، بعد از او الجزایر و کوچکترینش هم میسازه مالدیویا، 600 کیلومتر مربع، یعنی بسیار یک قریه کوچک افغانستان باریم. به هر حال در این مساحت بسیار بزرگ و با این آب و هوایی که مختلف، یعنی ما آب و هوای مختلف چی مرا رو میده؟ گرم، سرد، که ما یعنی در هر فصل میتونیم که زراعت داشته باشیم. با این هم 11.3% از زمین های جهان اسلام زراعتی است. جهان اسلام اکتفای غذایی نداره، در صناعت صفر است، در مواد طبی هم زیر صفر قرار داره. علت از یکی است و فقر. اولین علتش جهان اسلام، مشکلاتی که جهان اسلام داره، اولین مشکلش فقر است. 1.3 بیلیون مسلمان در کره زمین زیر خط فقر زندگی داره. بسیار زیاد نه؟ 1.3 میلیارد میلیونی میلیارد، یعنی زیادتر از نصف جهان اسلام مسلمان ها در زیر خط فقر زندگی دارن. یعنی برش مشکل است که 24 ساعت مصارف غذایی خود را به دست بیاره. این بزرگترین مشکل جهان اسلام است که به این عدد بزرگ زیر فقر زندگی داره. فساد اداری، فساد اداری این خودش فقر به وجود میاره. بیسوادی هم عامل عظیم میشه که فساد اداری به وجود بیاره و بیسوادی عامل عظیم میشه که فقر به وجود بیاره. یک ملت که با سواد باشه میتونه که فقر از بین برداره. اختلاف های مذهبی و نژادی، اشغال نظامی، جنگ ها بین کشورهای اسلامی خودش، استبداد سیاسی، استبداد سیاسی هم از بیسوادی میشه، از فقر میشه. یک ملت که سواد داشته باشه حاضر نمیشه که مستبدین بالایشان حکومت کنن. نظام های عسکری که یه هم شامل استبداد سیاسی است و اختلافات مذهبی و قومی و نژادی و مذهبی، ای کل از این در مجموع میتونیم زیر یک عنوان این بحث کنیم: مریضی های امت اسلامی. این امت مریض است، 2 میلیارد مریض بار دوش جامعه انسانی. خب اینا ما چطور میتونیم، چی دلیل است که ما به این حالت قرار داریم؟ من خود من بسیار زیاد کوشش میکنم که هر چیز را بخوانم، هر موضوع جدیدی که میاد او را بخوانم و کوشش دارم که ایره با خواهران و برادران خود هم شریک بسازم. به این خاطر میخواهیم که ایره ببینیم که چرا این مشکلات داریم. خب به هر حال من سر از این موضوع فکر میکردم، خصوصا بعد از اینکه قاری سر به من امر کردن که برو، که تلفن خارسی مینامد، گفت چیت مشغول هستی؟ گفتم من با یک آیت قرآنی را خونده بودم، همین نام سوره و همین نمره زیادم رفته بود، امیره میخواییم بکشم. گفت چی است؟ چطور شروع میشه؟ برش که خواندم، بعد از یک دقیقه برای من ایمیل کرد که امی صفحه را برای من روان کرد که از سوره انبیاء آیه 105. اینه بیشتر شنیده بودم و خوانده بودم. ما در اساس خلقت ما در روی زمین که چرا خداوند ما را خلق کرده، این واضح است که قرآنی در اول خلقت انسان تعریف میکنه، میگه اینی جاعل فی الارض خلیفه، ما برای خلافت روی زمین انسان خلق میکنم. یعنی چی مانا؟ یعنی ای که انسان خلق شده
به دو هدف. هدف اول عبادت خداوند، هدف دوم آبادی زمین. متاسفانه که در مسلمانای صدر اسلام بین عبادت خداوند و آبادی زمین تفاوت قائل نبودن. اونا ایمان داشتن و معتقد بودن که آبادی زمین جزی از عبادت است و کار عبادت است، کار عبادت است. لیکن وقتی که مسلمان ها در آلت عقب گرایی رسیدن، استبداد سیاسی بالایشان به نام خلافت های اسلامی حکومت کرد، علما احادیث ساختگی را در جامعه اسلامی انتشار دادن و اطاعت ولی الامر از فرائض دانستن، ما دو مشکل داریم: ولایت فقی و اولی الامر که فاسدترین اشخاص به زیر نام سایه خدا و در زیر نام اطاعت ولی الامر و خارج شدن از اطاعت ولی الامر او را خروج یا خوارج دانستن، این مصیبت ها را بالای جهان اسلام آوردن. در مسلمان هایی که در آلت پیروزی های علمی بودن، تبه بر گناهاشتن اندسر الجبر همه علوم به وجود آوردن و در دنیا عدالت اجتماعی را آوردن، اونا بین عبادت خداوند و بین آبادی زمین را جدا نمی ساختن. او می گفت که تسبیح را که می کنی تسبیح می کنی و بیل را که می کنی بیل می زنی یکیست، هیچ تفاوت نداره. به این خاطر اونا این وقتی که ما آمدیم کار از عبادت جدا کردیم، پس ما هدف از خلقت خدا برهم زدیم. وقتی که انسانی که خودش هدف از خلقت خدا برهم بزنه، باید به مصیبت ها گرفتار شود و کسانی که کار کردن و زحمت کشیدن اونا باید پیش برن. این از سنت الهی است، لا تبدیل ولا تحویل لسنت الله، در روش خداوند تغییر نیست. هر کسی که زحمت بکشه، چی مسلمان باشه چی کافر باشه، چی با خدا باشه و چی ضد خدا باشه، او پیش میره، برای که از روش خداوند است و سنت الهی است که هر کس زحمت بکشه در دنیا مزد خدا باید بگیره. خب میایم که در یکی از علتهای مهمه که ما به این حال زندگی داریم، همین آیتی بود که آیت سوره از انبیا آیه 105، این را من شنیده بودم، خوانده بودم، دیروز با کمک سیمینجان این را از قرآن شریفم بیرون کردم. من خود من عادت دارم که وقتی در برنامه میایم میخوایم یک آیت یا حدیث بیارم، میخوانم و باز با قاری صاحب صفی الله صمدی زنگ میزنم، میگم که امی آیت هم میخوانم ببین که درست میخوانم یا غلط. ای همگی اگر این روش شما میپسندید، این را شما هم بگیرید. این معنای بیسوادی نیست، این معنای تحکید برای یک حقیقت است، حقیقت یابی، درست خواندن، درست فهمیدن. نه که من اتو میگم نه، نه، ما ببینیم که خدا چی میگه. آیت خواندم، اگر عالم غلط خواندم انشاءالله او را شما اصلاح کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. لقد کتبنا فی زبور بعد الذکر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. الانبیا 105 میگه هر آینه نوشتیم در زبور بعد از تورات که زمین وارث آن شوند، که زمین وارث آن شوند بندگان شایسته. سبحان الله، کی وراثت زمین نمیگیره؟ بندگان شایسته. خب اینا رو میایم سر جگب میذاریم. از صالحون کی هست؟ یعنی شایسته. اینال یرثها یعنی به میراث میبرن. میراث چی هست؟ ما در المومنون هم میخوانیم الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. بسیار مقبول. می آید المومنون تعریف میکنه باز میگه الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. بعد از این صفات اگر یک انسان داشته باشه، او جنت فردوس به میراث میمانه. میراث یعنی چی؟ میراث یعنی انسان یک چیزی را، یک سرمایه را، یک خانه را، یک دکان را، یک مال را به میراث میبره، یعنی صاحب میشه که از اون نیست. یعنی من که
مثلا یک خانه را از پدر خود به میراث گرفتم یا میگیرم، معنیش ایست که تا ای به من میراث رسیده و این حق از من نبوده، از حق کسی دیگه بوده که برای من رسید. این میراث میگن. این ولی این زمین هم میراث میرسه، یعنی این زمین کی تصرف میشه، کی داشته میباشه؟ که عبادی از صالحون. بعضی اینطور تصور کردن که از انسان صالح یعنی این نمیست که در فقر زندگی داشته باشه و من بیچار هستم و من فقیر هستم و خداوند مرا در جمله فقرا داشته باشه و فقیر زنده باشم و فقیر بمیرم و به فقرا داخل جنت شم و فقیرا و املسا و بیچارا ها اول در جنت میرن و پیسه دارا به جنت نمیرن و این فکر و این می فکر کرده که این می از صالحون است، لیکن این شایستگی را کسی میتونه زمین به دست بیاره، کره زمین و یا کائنات کلش که او شایسته گرفتن از او باشه، یعنی شایسته میراث روی زمین یا کره زمین باشه. این شایستگی ارتباط با شایستگی دینداری نداره، شایستگی در اداره است، یعنی ما شایسته اداری از زمین تا اداری از این زمین تا نباشیم ما نمیتونیم این وراثت داشته باشیم یا این میراث بگیریم، یعنی این نباید ما اصلاح یا انسان صالح را کسی است که میتونه اداره اون را است که این زمین اداره کنه، آیا ما یا دیگران. تنها مسلمان بودن یا مسلمان شدن این دلیل به این نمیشه که ما این میراث زمین را به دست داشته باشیم و ما زعامت دنیا را دست داشته باشیم، این دلیل شده نمیتونه و ما باید که یعنی لیاقت این زعامت داشته باشیم، یعنی این حاله برازی که ما این زمین را به دست بیاریم ما باید که در اصلاح خود، در اصلاح خانواده خود و در اصلاح اعمال خود مستقی میراث شدیم. حالا ما بسیار میتودهای خاص داریم برای زعامت، برای پیروزی. البته پیروزی که میگم نه پیروزی نظامی نیست، پیروزی های علمی. این حالا ببینید میگن خداوند، خداوند ملت کافر عادله، خداوند ملت کافر عادله بالای ملت مسلمان ظالم پیروزی میده. چقدر ما این منطقه میبینید؟ خداوند ملت کافر عادل بالای ملت مسلمان ظالم پیروزی میده. ماشاءالله. و یا آباد میشود با کفر و عدالت و دنیا خراب میشه با ایمان و باز میگه ابن تیمیه میگه رحمت الله علیه دولت عادل کافر ادامه پیدا میکنه و دولت مسلمان ظالم سقوط میکنه. خب ببینید این یک حقایق زندگی ماست. همین یک آیت که 105 شما هم خوار بزار و برادر عزیز بعد از این برنامه شما هم میآید بخونید. مشکل ازی که ما نمیتانیم حل مشکلات خود کنیم این قرآن ما میخونیم بدون ازی که بفهمیم مبتدا و خبرش بفهمیم، ارتباط آیات ها را با هم بفهمیم که ما امروز آلت موجودی مسلمان ها که در زیر یک ظلم و ما لیاقت از این نداریم که میراث کافر هستن لیکن عادل هستن، کار میکنن، زحمت میکشن، اونها را لیاقت زعامت این دنیا را میداشته باشن. مسلمان ها فرسخ ها هزارها کیلومتر از علوم دنیاوی، از علوم روزمره دنیا فاصله داره. یک ملت که غذای خود خودش نسازه، یک ملت که خودش دوای خود نسازه،
یک ملتی که خودش اسلحه خود خودش نسازه و این دیگر را برش تایه کنه، این ملت باید در یک خاری و ذلت زندگی کنه. امی بود که وقتی که دکتر مرسی رئیس این بعد از انتخابات رئیس جمهور مصر شد، در اولین بیانیه خود که در میدان تحریر گفت، گفت ای ما چرا ما تا وقتی که غذای خود خود ما نسازیم، دوای خود خود ما نسازیم و اصلی خود خود ما نسازیم، ما باید که بیچاره و بدبخت باشیم. به طور مثال وقتی که شما در جغرافی سیاسی دنیا نظر کنین، جغرافی طبیعی و سیاسی و بشریش، ما میبینیم که نفوس مصر 100 میلیون شده. این اشغال کرده 350 میلیون عرب مسلمان زندگی داره، 6 میلیون حاکمیت مطلق در منطقه داره. میتونه که سبا رئیس جمهور مصر پس کنه، کسی دیگر بیاره. میتونه که تمام خانواده آل سعود پس کنه، محمد ابن سلمان بیاره ولیعهد بسازه. میتونه که تمام خانواده خلیج پس کنه، محمد ابن زاید بیاره. چی هست؟ چرا 6.5 میلیون یهودی که ما او را دشمن خدا و رسول میدانیم، میتونه که بالای 350 میلیون عرب همسایه های خود حاکمیت داشته باشه، برای اینکه اونو کار میکنن، برای اینکه علم دنیا را میفهمن، برای اینکه عقاید خود در عقاید خود ثابت هستن، برای اینکه بمی که ما شعب الله مختار هستیم، ما را خدا انتخاب کرده، بمی راستی که میگوین ایمان دارن. لیکن ما چیزی را که در صفات مؤمنین داره با او ایمان نداریم. خب اینا ببینید که ما به چی چیزا خود مشغول کردیم. اول سال که ماه اول نوروز بود تا امروز، پیش از او تا امروز، تمام برنامه های داخل و خارج ما سر یک بلند کردن جنده مشغول شد. بس اگر این برنامه ها در موضوعات علمی استفاده می شد، حداقل 1% در زندگی ما تفاوت می آورد، 1 درجه علم و دانش ما را بالا برد. لیکن ما آمدیم 3 ماه را سر جنده نبست، یا آمدیم چند سال است که سر از این گپ میزنن که یک حدیث مبارکه که مگر سر افتاد تو میشه، یک حدیثی که هیچ صحت نداره، یک حدیثی که هیچ مشکل ما را حل نمیکنه، هیچ قضیه ما را حل نمیکنه. لکن دمی ما خودم مشغول کردیم و دنیا خودم به چی مشغول ساخته؟ به علم و دانش. دو مثال از علم و دانش که ارتباط با قرآن و حدیث میگیره و ما روی از او گپ نمیزنیم و دنیا گپ میزنه، در هفته که گذشت ما همین دو سال خدمت شما تقدیم میکنم. اولی که علمای ساینس و علوم طبی در لندن، ما چیش دارم میخواید براتون ایمیل میکنم، بحث میکردن که چرا قرآن برای زنی که شوهرش میمیره و زنی که طلاق میشه یک مدت به نام عدت دهید، چرا؟ این خود یک ظلم است که زن چرا 3 ماه 4 ماه 3 دفعه پاک شده باید عروسی کنه باید. چرا یعنی؟ این صبر چرا باید؟ هفته گذشته به این نتیجه رسید ساینتیست های در لندن در انگلستان که وقت زناشویی میشه، آب مرد که در رحم زن یا در جسم زن میره، ای اگر دفعتن زن ازدواج میکنه، شوهر دوم به مریضی های دچار میشه که میکروب های میکروسکوپی در آب از این مرد بوده. وقتی که زن 3 دفعه پاک میشه از مریضی، هر دفعه 28% ای میکروب ها پایین میشه و زن بعد از عدت پاکترین زن میباشه برای یک شوهر دوم. بعد از او، بعد از این تحقیق، 2 نفر از این دانشمندان بزرگ میگویند که ما این چطور میفهمید 1500 سال پیش که آن ما در قرن 21 میفهمیم، اینا در قرن 6 چطور میفهمیدن؟ میگن که واقعا اردوی از او ایمان میرن و مسلمان میشن. ما در این خودم مشغول نمیسازیم. ما میاییم امی که مگس 2 هفته چطور میشه، در این مشغول هستیم و مشغول ادرار کردن و باز که خواهی نیم چیزهای بسیار پا افتاده ای که هیچ مشکل ما را حل نمی کنه مشغول هستیم. دیگه ای که
1000 متر عمق بحر همیشه در ساینس ثابت کرده که ابحار که هست در رویش پایینش که زمین هست آتششو نیست. همیشه شما در تلویزیون ها میبینین که آتش از بحر بیرون میشه. یک چیز بسیار در طبیعت است که ایره ما با چشم خود میبینیم و ایره ساینس ثابت کرده که 1000 متر که شما پایین با عمق بحر میرین و اونجا مناطق آتش فشانی است و تمام ابحار. بعد از او ایره خوب میفهمیدن ایره بعد از این که اکتشاف کردن بحثای عمیق کردن به این نتیجه رسیدن که در زیر خشکی بحر بحر دیگه است. در زیر خشکی بحر بحر دیگه است که آب از او سه چند آب است که در ابحار است که ما به چشم میبینیم. ایره حالا کشف کردن. پیغمبر اسلام چی میگه؟ پیغمبر اسلام میگه که بحر بالای آتش است و در زیر آتش آب است. چرا سر این بحث نمیگه؟ اگر ما این حدیث را میفهمیدیم و این را دقت میکردیم باید که تحقیق میکردیم که پیغمبر خدا میگه که در زیر آب آتش است و زیر آتش باز آب هست. این اگر این ساینس علم امروزی که البته غیر مسلمان ها داشتن این ای حدیث ثابت نمیشد. ما هر چیز آیت قرآن که میخوانیم و هر حدیثی که میخوانیم باید در روی از رو تحقیق کنیم ببینیم که این چی برای ما میده. به هر حال این مشکلات که ما داریم در جهان اسلام. پس اسباب از این چی است؟ اولین سببش سوء فهم از اسلام است. یکی نافهمی است، یکی سوء فهم. نافهم ضررش کمتر است از کسی که درست نمیفهمه. این بسیارم این یک بود. سوء فهم خطرناکترین یک مشکل است در جامعه اسلامی. کسی آیات درست نمیفهمه، کسی حدیث درست نمیفهمه، باز به اساس امو فهم ناقص خود حکم میکنه. این بسیار خطرناک است. این جامعه را به بدبختی میکشونه. در حالی که اگر میفهمه نمیفهمه واضح خلاص میگه نمیفهمه. مشکل ما در ایست که ما چیزی که در اول باید باشه او را در آخر میاریم و چیزی که در آخر است او را در اول میاریم. اما تسلسل علمی یا تسلسل کار خود معکوس پلانگذاری میکنیم. و هم در سوء فهم، وقت سوء فهم باشد خرافات، آنچه خرافات هست حقیقت نیست، به نام دین ای به مردم تقدیم میشه و مردم این دین فکر میکنه. به طور مثال میگن اگر مشکل براتون پیدا شد صحیح بخاری رو بخارید، ختم صحیح بخاری کنید. خب ختم صحیح بخاری چی مشکل ما رو حل میکنه؟ حتی در ترکیه در زمان خلافت عثمانی وقتی که کشتی های بزرگ جنگی رو ساختن بعد از اون ای که حرکت میکرد باز صحیح بخاری را در داخل کشتی میخواندن که کشتی خوب حرکت کنه. در اون وقت مردم میگفتن که این کشتی آیا با بخار حرکت میکنه یا با صحیح بخاری حرکت میکنه. یعنی ای خودش سوء فهم از اصل اسلام است. دیگه همی خلل کمبودی ها در فرهنگ و ثقافت مسلمان است از اسلام. یک ثقافت و فرهنگ غذای فکر و روح برای یک انسان است. گیره مانده دیگه مشکلی که به این گفتاری که داشتم بعد ارتباط مستقیم میگیره نادانی و جهالت مسلمانان به امور دنیاست. ما در مسائل دنیوی زیاد معلومات نداریم، بلکه همچنان که معلومات نداریم در یک جهالت و نادانی از امور دنیا زندگی داریم. قرآن برای ما عمل میکنه یتفکرون فی خلق السماوات والارض و یتفکرون فی انفسهم. یعنی ما باید به نفسهای خود و به خلق السماوات والارض فکر کنیم. این چی بنا میتونه مانش ایست که به انفس خود یعنی در علوم انسانی باید فکر کنیم، در علوم اجتماعی که ارتباط به زندگی انسان از نقطه نظر جامعه است باید فکر کنیم. تفکر در خلق سماوات و الارض، این تفکر در علم ساینس است. همین خود تفکر در علم
زمین و آسمان این تفکر در علوم ساینس است که متاسفانه ما نه به خود تفکر داریم و نه در علوم کره زمین و کائنات تفکر کردیم و این حکم قرآن برای مسلمان ها بود. لیکن ما می آیت هم می خوانیم، اما آیتی که لقد کتبنا فی الزبور او رو می خوانیم و باز وقتی که خلاص شد میگیم به ثوابش را به این مرده بخشیدیم. حالا اون مرده این ثواب زیر چه کنه؟ او خود مرد، او خود نمیتونه در راجع به کائنات تفکر کنه، نمیتونه در راجع به انسان ها تفکر کنه. این وقتی که ما میخوانیم قرآن یا حدیث صحیح باید که به این فکر باشیم که این ما را مخاطب قرار میده، من و تو را مخاطب قرار میده. و همچنان مشکل دیگه ما قبول قضا و قدر و جبر است. میگیم انسان مجبور است کار کنه، یعنی ارادی آزاد انسانه که خداوند او را آزاد خلق کرده که میدانه. میگه قرآن میگه میخوایی مسلمان شو میخوایی نشو، یعنی اراده آزاد باید داشته باشی، هر چیز قبول میکنی با اراده آزاد. این ما درست نفهمیدیم و فکر میکنیم که اینمی جبر است، اینمی خدا برای ما نشته کرده در لوح محفوظ که ما فقیر باشیم. خدا نشته نکرده برای ما که حج برو، خدا برای ما نشته نکرده که نماز بخوان، برای اینکه اینمی قضا و قدر اینمی بود. نقش خدا باید یک انسان آزاد فراموش کردیم. دیگه شرایط تعلیمات خود در طبقه نسوان بسیار کم ساختیم، آوردن احادیث ساختن اقوالی را به وجود آوردن که زن باید به مسجد نره، زن باید کار نکنه، زن باید تعلیم نکنه، زن برای خلق شده که باید ولادت کنه، زن دو دفعه از خانه بیرون میشه که یک دفعه به قبر میره، یک دفعه خانه شوهر خود میره. ما نصف جامعه انسانی را از تعلیم دور کردیم و فکر کردیم که زن بودن یک نقص است. و حتی اینطور چیزهایی هم آوردن که پیغمبر اسلام که بانی که خروج هم من ظلمات الى نور، این پیغمبری که ما را از جهل با علم میاره، حتی بالوی از هم تهمت کردیم که پیغمبر میگه طبقه زنا که نصف جامعه است ناقص عقل است. یکی باید سوال کنیم ما وقتی که یک زن عقل داره ولیکن که مسلمان میشه، اولین چیزی را که دست میده عقل است. ببینید ایندرا گاندی یک زن بود، بالای مارشال یحیی خان که یک مرد بروتای بزرگان داشت، در جنگ پیروز میشه و بنگلادش را جدا میکنه. دیگه گولدن مایر صدر اعظم اسرائیل یک زن بود، لیکن بزرگترین مارشال های جهان عرب در 6 ساعت شکست داد. ملکه ویکتوریا یک زن بود، بالای جهان بسیار یک حکومت عادلانه کرد. ای کل از این برداشت غیر صحیح و جهل ما از دین ماست. به این خاطر است که ما در فهم اسلام در جهل زندگی کردیم، در خرافات زندگی کردیم و حقایق دین خدا درست نفهمیدیم. این دلیل شد که ما از کاروان مدنیت دور بانیم و دنیای دیگه به پیشرفت بره. هر کسی که کار کنه و هر کسی که زحمت بکشه و پیشرفت های را به دست بیاره، او همین زمین را به دست میاره، او وارث از زمین میشه خواهی نخواهی. مثل که مسلمان ها در چند قرن اول اسلامی وارث از زمین بودن. همین وراثت که گفتیم که میراث میرسه، اگر او میراث خوره که این مالی که از خودش نیست برش رسیده، این درست نگاه نکنه از دستش میره، پس فقیر و بیچاره میشه. ما مسلمان ها یک میراث بزرگ که عبارت از حاکمیت خدا در زمین ما مسئولش بودیم و با مسلمان ها قرن ها با علم و دانش تسلط بالای زمین داشتن و زمین آباد کردن، بعد از او که اولاد های از اون آمدن این میراث فروختن و این میراث از دست دادن. کسی که میراث زمین از دست میده، کسی که علوم انسانی و علوم ساینس نمیفهمه، او باید که وقتی ما کاروان مدنیت به غیر مسلمان ها دادیم، ما باید در بدبختی زندگی کنیم. ما انتظار نداشته باشیم که امریکا و اروپا برای ما خدمت کنه. ما خود ما باید که مشکلات خود مریضی های خود حل کنیم. البته این بسیار وقت میگیره تا حل شد. فکر میکنم که حالا 45 دقیقه تیر شده،
من تلفن شما رو میگیرم. باز بله بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. قاری صاحب خون نیستن، شاگردشان معصوم فضل غنی مجددی. بفرمایید. احترامات خدمت جنابتان تقدیم میکنم و برای بیننده های محترم هم تقدیم میکنم. تشکر، مهربانی کنید. زنده باشه. من با تایید شهادت شما خواستم صحبت کوتاه داشته باشم و سوال هم از جنابتان داشته باشم که نام خدا واقعا علم و دانشتان بخواستم. خدا خواهش میکنم بفرمایید. از تان تشکر میکنیم، خداوند براتان اجر بده. سلامت باشین، مهربانی کنین. زنده باشین. ما شما صحبت خود شروع میکنم که ما یک حدیث هم هست. اول خواهدمی شروع کنم، همین گفت بسیار مهم است، همین حدیث هست با اینایی که شما برای ما تشریح کنیم. واقعا پیام خوب داره که این حدیث میه که در روز آخرت که قدر وحشتناک میباشه که گرگ و قوچ پهلوی یکی دیگر ایستاد میباشند و گرگ قوچ نمیبینه از چه وحشت همون روز که سرش حمله کنه و قوچ گرگ نمیبینه که از خود دفاع کنه و برابر گرگ همه که وحشتناک هست. زمان که از روز وحشتناک اگر در دست باغبان نهال میباشد و در شاندن از روز احلال میورزد پیش خداوند مذبور است. درست است؟ بله. من اینا رو سوال من این است که وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم چیزی که ما یک چیزی که ما شما همه باور از اون استفاده میکنیم امروز سنت پیغمبر است که مراسلات و مولوی ها تحکیز میکنن که از سنت پیغمبر پیروی کنیم. نه؟ گلوشنی هست که معوضی هم با شما گفتم. اینال سوال من این است که وقتی که پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم میخواست خودش هم گفته بود که از سنت پیروی کنیم گمرانشین، اینال خودش در کدام علوم دسترسی داشت؟ از خودش اگر دسترسی داشت یا در کدام علوم منعیس شاگرد پیش دگران کار کرد که برای دگران سنت بانه؟ چون گفت یا مادر این که نگسته بودم که اگر علم در چین هم باشم بیا موزیم چون برای خودش دو آموختن علم همین برالاوی که خودش درست پیغمبر خدا بود ولی بسیار کاره خودم خودش میکردم اون زمانم کار خدا به کس نیمان. آیا اما تو یک سنت در آموختن از پیغمبر خدا مانده که اونم مور منعیس سنت از پیغمبر یاد بگیریم؟ و بخش سوال دیگه من است که خود پیغمبر وقتی که بودن از علوم دنیایی چی نیاد داشتن؟ مثلا یک آدم اولاد خود پیش اینا شاگرد میشن که از اینا شاگرد شود، اینا علمی را بیاموزد، دانشی را بیاموزد. آیا منعیس معلم برای مشاگرد خود اینا چی را میاموختاندن؟ از علوم دنیایی چی را یاد داشتن؟ چی را میاموختاندن؟ از علوم دنیایی با وسیله کدام علم دنیایی کدام چیزا معیشیه علم معیشتشان از کدام را بود؟ برعلاوی چوپانی و یک مقدار سرمایه که از خانمشان برشان مانده بود دیگر چی داشتن؟ از کدام را؟ حالا من یک بخش دیگه سوال من یه سخت شما مطرح میکنم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم خودشان سواد هم نداشتن. آیا درست است گفتن علم در چین باشه شما بیاموزین؟ ولی خودش مخاطر که ازشان سنت باند یا نیاز هم داشتن با مختن سواد یا نداشتن یا داشتن، ولی چرا می سواد پیش یکت خودشان فرا نگرفتن که این همین سنت امروز ازشان میمان که میگم این برالاوی از این که ما پیغمبر خدا هستم این سواد هم نداشتم و پیش اینی آدم من سواد یاد گرفتم شما هم بریم سواد یاد بگیریم؟ چرا مکنی از چیز نمان از پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم؟ این یعنی جنابتون توضیح و تشریح می خواهیم ما و بیننده تشکر. انشاءالله که من به قدر فهم خود بسیار تشکر. خلاص شد دیگه؟ تشکر. تشکر. خب من البته یک موضوع خوب است، من سرش گپ میزنم تا جایی که میفهمم، لکن بخیالم خلیل جان وقت شده که جناب قاری صاحب هم اعلانات خود داره، بعد از اون میایم سر این موضوع برادر بزرگوار که نمیفهم نامشان رو پرسان نکردم و جایی که زندگی هم ندارن. خب هر صورت من هیچ وقت تلفن هیچ کس قطع نمی کنم و این برنامه اسلامی است و برای کل مسلمان است. اما اعلانات داشتیم، اگر امور مهربانی که بانین باز میاییم سر همین موضوع شروع میکنیم. خلیل جان مسجد امت نبوی برای هفتمین بار تقدیم میکند فرصت های رشد مسلمانان در کانادا. هفتمین کنفرانس اسلامی به تاریخ 5 و 6 می با حضور سخنرانان سرشناس به زبانهای دری، پشتو و انگلیسی، قاری صفی‌الله صمدی، دکتر سید جان بیان، قاضی محمد نسیم ریحان، مولانا عبدالکریم ارشاد، شیخ علا السید، شیخ یوسف بدات، شیخ علی افیانی، شیخ مصطفی خطاب، شیخ شویب وردک، شیخ مسلی خان و شیخ ضیاءالله خان.
فراموش نکنید تاریخ 5 و 6 می آغاز کنفرانس ساعت 1 بعد از ظهر در مسجد امت نبوی واقع در 2074 کپلینگ اوینیو در شهر تورنتو. برای معلومات بیشتر به وبسایت diunm.com مراجعه فرمایید و یا به شماره تلفن 416-953-1987 با تماس شوید. Small feet, big feet, old feet, new feet. All feet are happy at Carpet Decor. Carpet Decor makes sure what's under them is only the best quality at the very best price. Offering all flooring from the top brands. There's something for every style and budget. Their products always go green, and there's a lifetime warranty on all installation. Plus, enjoy free financing for up to 3 years. Call Carpet Decor today and receive free installation on all carpeting. Make your feet happy and call 877-803-8300. به خاری سویدین که یک کنفرانس در تورنتو کانادا دارن و شما افغانایی که در کانادا هستین آماده باشین که قاری سوید با یک آیت از مسجد مهاجرین هم تشریف میارن. یک فلایر دیگه که پیس آف مایند است که به 29 امی ماه هستک، خواهش میکنم که این فلایر درست ببینین و نام خود را رجیستر کنین. ما فارسی شای خدمت شما میخوانم که انجمن دعوت اسلامی افغانان مقیم امریکا آمو و مؤسسه خیریه واق اکس از شما و فامیلا عزیزتان محترمانه دعوت می نماید تا در کنفرانس تحت عنوان آرامش خاطر، آرامش خاطر یک رویداد سلامتی خانواده اشتراک نبوده و صحبت های آلمانی سخنرانان تحسین صاحب فهم مستفید شوید. این کنفرانس در دلی سنتر در شهر سانتا آنا اونجا نشته شده، از ساعت 9 تا 4 بعد از ظهر است. در اونجا افطار صبح، نان چاشت و همچنان اولادای شما مجانی در یک اتاق دیگه حفظ میشه و نگاه میشه و اسپیکرهای خوبی هم هست. شما در این کنفرانس مجانی است و آموزش اشتراک داره، مهربانی کرده از این استفاده خوب کنین و از امیال ثبت نام کنین که اونا بفهمن که کی تشریف میاره و کی تشریف نمیاره. این بود که یک اعلان بود. همچنان میخواییم یک موضوعی است که نخواهد بگوییم اما میخواییم که بگوییم ایست که آمو، انجمن آمو که کنفرانس های بسیار خوبه در زیادتر از 30 یا 32 کنفرانس در امریکا داشتن، حال پلان های دیگه ما داریم که اگر بتانیم اسکالرشپ های تعلیمی برای شاگردهای ممتاز افغانی تهیه کنیم. هنوزی روی کار است و امید است که انشاءالله تعالی خلاص شوه و ما همکاری شما جامعه افغانی را میخواهیم و همچنان اگر بتانیم انشاءالله به کمک شما که انجمن آمو ماشاءالله دخترای جوانهای بسیار تعلیم یافته خوبی دارن که یک تعدادشان الحمدلله در علوم ساینس PhD را هم از پوهنتونای امریکا داره، اگر بتانیم که یک در پوهنتونای داخل افغانستان از راه آنلاین بتانیم صنف های را آغاز کنند که شاگردای افغانی ما در داخل افغانستان از علم جدیدی که اینا در علوم انسانی دارن، علوم ساینس دارن استفاده کنند. این بود چی بود؟ این موضوعات بود که خدمت شما عرض کردم. من تلفن های زیاد در چی داشتم؟ در تلفن خود داشتم که متاسفانه نتونستم جواب بدم. یک مسئله شخص میشنوام میشه که یک سوال مهم یا غیر مهمی باشه که خب قطع شده، بهتر است که شما به خود امی تلفن در استودیو زنگ بزنید، ان شاء الله ما در خدمت شما میباشه. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله مجلس محترم، سلام علیکم. سلام خواهر گل مهربانی، تشکر. پروگرام بسیار مقبول و خوب و آموزنده مثل همه برنامه هایتان هستین. البته من خواستم امیجا فقط یک یادواری کنم که امی برادر که پیشتر بر شما تلفن کردن، اینا در برنامه ما هم تلفن کردن در هر برنامه و اینا هم این موضوع از این که امی بودن حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم یاد میکنن و بسیاری وقت یعنی برای مردم یک قسم مقدمه چینی زیاد میکنن. فکر میکنم نامشان آقای هاشمی است و چندین هنر امی بینندام برای ما تلفن کردن. در امی هفته که در پیش است انشاءالله ما امو یک قسمتی از صحبت دکتر سیرت که در امی مورد صحبت کردن
داخل برای البته بیننده های ما می داشته باشم. و تصادفی همین قبلا چند دقیقه پیش من برای استاد انصاری از سال حق هم صحبت می کردم که بسیار برنامه ها دارن در این مورد که حکمت از ایک چرا پیغمبر صلی الله علیه و آله خواندن و نوشتن تنام و یاد نداشتن، ولی علم که از خواندن و نوشتن انسان می داشته باشه او را داشتن الحمدلله و این شواهد داریم. شما حتما سر صحبت میکنین. خب بسیار تشکر. من خواستم امیر یک یادآوری کنم که در هفته که در پیش است من یک کلیپ تقریبا فکر میکنم در 15 از دکتر فتیره دارم این مورد صحبت کردم و همچنان از چندین نفر دیگر خدمتش بیننده ها می داشته باشه. شما ببخشید کدام ساعت کدام روز می باشه که امی کسانی که سوال کردن متوجه باشن و در کجا در برنامه خود شما روز شنبه؟ شنبه برنامه صدای حق در شبکه آریانا بسیار. در اون صحبت میکنیم. برنامه های زیادی در خود شبکه صدای حق در تلویزیون 24 ساعته صدای حق میرم. لطفا شما یک یادآوری. من در مقدمه گفتم بله. خب ببخشید. اما همین صحبت همین برادر چون بسیار سوال تکرار به تکرار میکنن و همچنان در برنامه های از امی ملحدین اینا هم امی آوازه و امی صحبت که چرا پیغمبر صلی الله علیه و آله هیچ نخواست امی آموختن نوشتن و خودشان به دیگران یاد دادن و خودشان نخواستن بله. میشه سوال میکنن و یک سوال یک کمک کاری مغرضانه است. بسیار خوب هم صحبتتان کنیم و من هم معلومات پیدایشی بیننده ها میداشته باشم از طریق هر دو برنامه‌ش و صدای حق. تشکر. زنده باشید. تشکر از اشتراکتان. مهربانی. خب ببخشید که در عین تلفن دیگه تلفن نامی باشه من نمیتونم کلش بگیرم. خب به هر حال روش ما در برنامه امیست که من کل سوالا را میگیرم و قطع نمیکنم، لکن خوب شد که خواهرسیمین برنامه را دیدن و متوجه بودن و یک معلومات هم دادن که روز شنبه در این موضوع البته معلومات بیشتر به شما تقدیم میشه، لکن من هم مکلفیت دارم که من شما نمیفهم که چی است آشیمیست یا نیست، لیکن من میگم میخواییم به خدمت شما عرض کنم که امی کلمه امی یعنی به سواد امی امی بودن برای پیغمبر صفت است، برای امت اسلامی یک زشتی است. یعنی ما یک امت امی اگه باشیم بسیار یک امت پایین و یک امت ذلیل و خوار می باشیم، لیکن ما ایره ایتر فکر ایده از مسلمان ها به می عقیده و فکر بودن که چون پیغمبر امیست ما هم باید امی باشیم. یعنی نه، امی بودن برای پیغمبر اسلام صفت است که و برای بندگان خداوند و امت پیغمبر این یک صفت زشت است، یک صفت بد است. ای که خداوند سبحانه و تعالی ارادش در انتخاب انبیا علیهم السلام چه اراده داره او را خداوند سبحانه و تعالی خودش میفهمه که از بین انسان ها کی را انتخاب کنه. وقتی که خداوند سبحانه و تعالی انسان را به مقام نبوت و رسالت میرسانه دیگه معلوم است که بر از او چیزهای هم میده و امو زعامت خداوند برش میده و امو صفاتی که یک انسان دانشمند داشته باشه خداوند برش میده. شما در سوالتان گفتین که پیغمبر در چی تخصص داشت؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم در علوم طب، ساینس، بیولوژی این چیزای تخصص نداشت. نه، تخصص نداشت. پیغمبر اسلام یک دکتر نبود، یک کیمیادان نبود، یک دواساز نبود. لکن پیغمبر اسلام نمیفهم تلفون نگیرم یا خب من موضوع خود ختم میکنم بسیار زود باید میمونیش بر روشنبه. پیغمبر اسلام آنچه را خداوند برایش ادایت میفرمود او را ابلاغ میکرد. از اون ممنین حتی در بعض عقاید مردم در صدر اسلام و امروز هم هست که میگن که پیغمبر بعضی چیزها را برای مردم عام نگفت، او را خاص به خود نگاه کرد و برای یک گروه خاص به چهار طرفش. وقتی که این خبر به ام المؤمنین بی بی عایشه رضی الله تعالی عنها میرسه به غضب میشه، قهر میشه، میگه شما قرآن نخوندین که قرآن میگه بلغ یا رسول الله یا بلغ یا محمد ابلاغ کو آنچه به تو تبلیغ میشه.
و اگر کسی به اعتقاد باشه که پیغمبر کتمان علم کرده، کتمان امر خدا را کرده، فهو از جمله گمراهان است. خداوند سبحانه و تعالی وقتی که کسی را به نبوت میرسانه، امی استفاده برش میده، امی علم برش میده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم دو خصوصیت داشتن. یکی خصوصیت انسانیشان بود که باعث یک انسان بودن، یکی یک خصوصیت خاصی بود که نبی و رسول بودن، یعنی صاحب رسالت بودن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در امور ساینس مردم را آزاد گذاشتن از تجربه های خود استفاده کنن. دیگه ما ایره به می اندازه اینجا اتفاق میکنم، بلکه تلفن ها از خواهرها برادران نمانه. میخواییم که امو روز شنبه متوجه باشین و ما هم ایره به خدمت شما زیاد. بله بفرمایید. سلام. بله میربانی کنید. سلام علیکم. میربانی کنید. سلام علیکم. تشکر. این سوالایی که میکنن مردم که میگن حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم چرا دست انتقاد میگیرن سر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم؟ توبه، او خود در قلبش قرآن بود، تو خواننده نبود، در قلبش قرآن شریف بود، اونم خواننده و قرآن شریف که میخوانی خودت باسواد میشی. بله. ولی چیز میفهمی. خب بسیار خوب. آقایی بله درست است. سوال ما درست است. تشکر است. برداشت شما همی بوده. خب مهربانی کردید. تشکر که اشتراک کردید. بله قلبش قرار بود. یعنی ما گفتم اگر شیامون از این میگه. خب تشکر. خدا نگیری تانه. مهربانی تشکر. سلام. اول ما درست باشه یا نیست؟ درست است. تشکر. تشکر. خب هر کس یک برداشت داره و برداشت هر کس به اندازه روش فکر و دایره فکرش می باشه، لکن ما بیاییم که ما ببینیم که پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم مثلا در امور زراعت این موضوع را پیغمبر به دهقان‌ها گذاشته بود که از تجربه انسانی خود در زراعت استفاده کنند. در امور نظامی و امر و مشورا بینهم پیغمبر مشوره میکرد. مثلا پیغمبر اسلام از علم فارس که سلمان فارسی در غزوه خندق استفاده کردند و او خندق مسلمانان نمی فهمیدن. مثلا در انتخاب یک منطقه استراتژی در جنگ که پیغمبر انتخاب کرده بودن، صحابه گفتن که آیا این وحی است و یا یکی از جانب شماست؟ گفتن نه، ما خودم انتخاب کردیم. گفتن از نقطه نظر استراتژی این خطرات این منطقه داره. پیغمبر صلی الله علیه و سلم مشوره امت خود را میپذیرفتند. لکن آنچه تعلق به عبادت الهی داره، آنچه تعلق به شریعت اسلام داره، او از جانب الله میآمد و پیغمبر او را تبلیغ میکرد و پیغمبر هیچ چیزی را از امر خداوند کتمان نکرده، کلش واضح برای جامعه معرفی کرده. وقتی که قرآن میگه اخرجکم من الظلمات الى نور، وقتی که پیغمبر شما را، ظلمات یعنی تاریکی، تاریکی یعنی جهالت یعنی نادانی، وقتی که پیغمبر آمده وظیفه‌اش ایست که انسانها را از نادانی و جهالت به علم برگردن. علوم انسانی و علوم ساینس، خصوصا علوم ساینس، یک علوم تجربوی است، به اساس تجربه لابراتواری پیش میره و پیغمبر صلی الله علیه و سلم و قرآن و سنت روش علمی را برای جامعه و انسان ها آموخت، لکه انکشاف از این را، پیشرفت از این را گذاشت به فهم و دانش خود انسان ها که بتانن این را پیش ببرن و اختراعات و تجارب ساینسی خود را پیش ببرن. به این خاطر است که اسلام نه تنهایی که علم تشویق میکنه، تفکر آزاد و ریسرچ و تحقیق آزاده در علوم اجتماعی و ساینس آزاد میگذاره. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله بفرمایید. اگر تلویزیون خود کمک دور باشین بفرمایید. خب ما تلویزیون نمیریم تا خیلی دمیریم. بله. سلام علیکم. علیکم السلام. شکر تشکر از این پروگرام بسیار مخبوبتان. ما فقط خواستم این قسمت این برادری که همیشه تلفن میکنه دیگه، من شاید هستم که چند بار این همیتر حضیت میکنه مردم و قاریس صفی اولا بریازی چند دفعه تشریح کرد که چرا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم امی بوده، چی حکمتی داری بوده، چی فلسفهی داری بوده، خدا
خداوند چرا این امی انتخاب کرد. ولی ما انتخاب که میکنم که نمی برادره که تلفن میکنه خودی جد بیسواد است، نمی فهمه، نه زب شما را می فهمه، نه از خارجی را می فهمه، میره سر تفیل دیگر تشریف کنین وقتا زرایی کنین تدریجیس دیگر پر نمی فهمه. ما برش دعا میکنم که خداوند میره ادایت کنه که چشمش از گوشش از قلبش از کنش خداوند مور نهاده در سرزی خداوند ندایتش کنه که یه امام شما اشهر یدی خلاص شد. زیاد وقت تنه میگیرم بسیار تشکر از برنامه‌تان، موفق و برخوردار باشید. السلام علیکم. علیکم السلام. تشکر. خب به هر حال هر کس حق داره که سوال، ممکن است که این سوال قصدی باشه و ممکن هم از قصدی نباشه، میخواه یکی را بفهمه. یکی خواهر برادر را میخواهیم که یک نقطه را به شما خدا و شما را متوجه بسازیم که امروز روز از این نیست که ما جلو گفتار مردم استاد کنیم. امروز روز عزیز که ما گفتار مردم بشنویم، آماده باشیم که بتانیم در مقابل گفتار اونها دلایل پیش کنیم که اگر ما اونا در اشتباه هستن ما اشتباهاتشون اصلاح کنیم. اصلاح اشتباهات و رساندن حقایق دین برای مردم بسیار صبر و حوصله میخواد، بسیار استقامت میخواد، بسیار مطالعه میخواد که متاسفانه یک تعداد از علمای ما در داخل افغانستان هم امی دروازه های مناقشه آزاده میخواین بسته کنن. اینال مثلا روز شنبه یک مواد خوبی برای خواهرسی بین پیدا شد که سر از این گپ بزنن. همین سوال خودش یک دروازه مناقشه را باز کرد و این به نفع ماست. هر قدر مردم ما را چلنج بتن و دین ما را چلنج بتن، این یقین داشته باشین که به نفع دین ماست، به نفع خود ماست. ما را مجبور میسازد تحقیق کنیم، ما را مجبور میسازد ریسرچ کنیم. قرآن کریم هم قسم که گفتم پیغمبر صلی الله علیه و سلم متخصص کیمیا و بیولوژی و فیزیک نبود، قرآن کریم هم یک کتاب ساینس نیست، یعنی یک کتاب الجبر نیست، یک کتاب الهی قانون عام و قانون اساسی برای بشریت است. لیکن ای که ما چطور میتونیم از این قانون استفاده کنیم؟ وقتی ما از این قانون استفاده کنه میتونیم که دانش و علم ما بالا باشه. دو مثالی که از ساینس برای شما آوردم، از این که عدت زن و این که در زیر بحر آتش است و زیر آتش بحر است، اینی آیات ما را مجبور و مکلف میسازه که ما تحقیق و ریسرچ در امور را کنیم. لیکن یک مشکلی که ما داریم ایست که هر کدام در مجال یا ساحه تخصص علمی خود باید حرف بزنه، هر کدام در ساحه تخصص که داره در او کار کنه. یک ساینتست مثلا، یک کسی که ساینس هم، یک متخصص در مثلا در فارمسی دوا، چه ضرورت است که ای سر اختلافات مذهبی کتاب نوشته کنه؟ چرا؟ ما چی کار داریم؟ در یه از کسای دیگه که نشته میکنن، چرا او در تخصص دوا کار نمیکنه؟ مثلا ما انجینیر بسیار لایق داریم، او انجینیر چی ضرور است که بیای بگویه که چرا ابو حنیفه تو میگه و شافعی تو میگه؟ نی، تو چرا در انجینیری خود زحمت نمیکشی و این تخصص توست؟ چرا در این تحقیق نمیکنی یا برای جامعه بشری خدمت نمیکنی؟ ما در جامعه افغانی هر کدام ما در هر موضوعات دینی که باشه نظر میدیم این درست نیست، این ما را به گمراهی میکشه. بله بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. من یک سوال داشتم خودتی. خواهی. بله بفرمایید. مخشم در تلویزیون یک تلویزیون به یادم رفت نامشته یک قادیس یک نفر سلام وسیخ اینی گفت که انکر و منکر در وقتی که در قبر انسان رو تفن میکنن انکر و منکر نیست، این غلط است. اینمی یک سوال میکنیم از میجایی. بسیار تشکر. همه قبول انشاءالله. خود شما چی فکر میکنید؟ ما خود فکر میکنم که هست بخاطر که دلیل او بر کسی که میگه نیست دلیل میاره، یا شما هم که میگین هست دلیل دارین؟ دلیل ما به حساب امی آخر مطالعه زیاد ندارم، به حساب امی اعتقادات خود قبول دارم. تشکر. زنده باشین. تشکر. سرش گپ میده اگرچه. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله بله بفرمایید. خب صدای مرا اونا نشنیدن،
با صدای اونا را هم منشنیدم. به هر حال اگر شما موضوع مهم دیگه داشتین میتونین که زنگ بزنین. در امور اعتقادات ما چند چی داریم؟ یکی امور ما در اولین قرآن که شما در الف سوره بقره میایین میگه الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. این سوال اگرچه باید میگذاشتم برای هفته آینده بر جناب محترم قاری صاحب، لیکن من میخواهیم یک تفسیری خود داشته باشم که اگر من غلط کرده باشم باز من هم از برنامه قاری صاحب او را که میشنم اصلاح شوم. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله سلام علیکم. بله میربانی سلام علیکم. نظم الموت کردشم چیز نوشم بگیدم به نام حج بدل. بله اثر بگوید نفهمید. راجب حج بدل شنیدم از پروگرام بودم اگر این برمان معلومات بکن به خاطر این که من حج بدل تا حالا نشنیده بودم. حج بدل ها؟ یعنی کسی خب تشکر. خب تشکر. حج بدل. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله سلام علیکم. میخواستم از برنامه مجددی صاحب یک صحبت کنم. کدام نمبر را زنگ بزنم؟ اینمی حال شما هستین. من به خدمت شما هستم. بفرمایید. خو السلام علیکم صاحب. نام الیاس عثمانی صاحب. ما یک دو کلمه دمی درباره امی برادر ما که گفتن که معلمشان کی بود. من نظر به آیات قرآن شریف کمک میخواستم درباره امی موضوع روشنی برتم. یکیش در سورت نجم است. سورت نجم است. من براتون از روی سورت نجم یک لحظه باشین من بخوانم. بله بفهم. بله بله در صورت نجم می فرمای خداوند میگن بسم الله الرحمن الرحیم و نجم از هوا اوگان به ستاره هنگامی که افول میکند. بله ما دل صاحب کن و ما غوا. بله میگه که هرگز دوت شما از رای راست منحرف نشده و در ایمان و اعتقادش خطا نرفته و ما ینتقو عن الهوا. بله. از هوای نفس خود صحبت نمی کنند. این هو الا وحی یوها. بله. گفتار او چیز جز وحی که بر او نازل می شود نیست. بله. لبه شدید القوا. کسی کنا رو تعلیم داده او فرشته بسیار نیرومن و قوی می باشد که او عبارت از جبرائیل علیه السلام می باشد. بله. این شما اگه در سوری نجم بریم. بله. در سوره نجم خداوند اظهار میکنه که معلم حضرت محمد صلی الله علیه و سلم جبرئیل علیه السلام می باشد. بله. چرا نگم شما در سوره القیامه بریم خداوند بر حضرت محمد می فرماید چون حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در قرائت قرآن شریف و کسب علمش و درکش یا کمک عجلش می کردن خداوند آیت زایل ناظر فرمود که میگه لا تحرک بهی لسانه که لتعجل به که مقصدش اینه که زبانت رو در حرکت به سرعت نیاور و در خواندن آن شتاب مکن. بله این علینا جمعه و قرآنه. بله به تردید گردآوردن و به هم پیوند دادن آیات که بر تو وحی می شود قرائتش بر عهده ماست. هزار قرآنه و فسته به قرآنه پس انگامی که آن را به طور کامل خواندیم به همان صورت خواندنش را دنبال کن ثم این علینا بیان است سپس توضیح و بیانش نیز بر عهده ماست. این حال توضیح و تشریح و درک و فهماندنش به پیغمبر خداوند و بر مردم مسئولیت خود خداوند به دوش خود گرفته است. جبرائیل علیم و جبرائیل علیه السلام بر ازی روان کرده بودن که اونا را درس بده چنانچه که در سالهای قبل از ریلتشان جبرائیل علیه السلام در ماه رمضان بار یک بار می آمد و با محمد صلی الله علیه و قرآن شریف هم مرور میکرد و در سال آخرشان قبل از وفاتشان دو بار اونا می آمدن که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم قرآن شریف را با ایشان مرور میکرد. دیگه من خواستم امیر یک معلومات کمی که داشتم امیر را به عهده شما بگذارم و پیشنهاد گرامی تا اکید از اینا
مستفید شوند. تشکر، مهربانی کردین و داخل اجر شدین. بسیار تشکر. خواهش تشکر نیست. خدا حافظ. خوش دست صحبت. سلامت باشین. چقدر یک فضای خوب در این برنامه جناب قاری صاحب هست که هر کس بسیار مقبول حرف میزنه و نظریات خود میگه و این برنامه ها هدف شبیست که همه اشتراک داشته باشن. نیکی یک نفر بیایه هر چی که دلش میخواه زحمت بکشنی. همه گی با یعنی این مسئولیت جناب قاری صاحب تنها نیست. یک مسئولیت مشترک است. همه گی ما اشتراک داشته باشیم. لیکن میخواستم امو آیه شریفه که گفتم الذین یؤمنون بالغیب. ما در امور غیبی ایمان داریم. و در امور غیبی ما نمیفهمیم. غیب ما نمیفهمیم. و از پس میایم برای قول ام المؤمنین بی بی عایشه. بی عایشه رضی الله تعالی عنها یک فقیه بود، یک دانشمند زمان خود بود. هیچ کس به سویش در زنها به مقام از او نرسیده بود و نخواهد رسید. میگه که هر کسی که برای شما میگوید پیغمبر علم غیب داشت و میفهمید که سبا چی میشه، فقط کذبه، لیکن حقیقتا او دروغ گفته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم علم غیب نداشت. آنچه پیغمبر اسلام از امور غیبی که ارتباط میگیره به گفتار شما که آیا سوال جواب در قبر است یا نیست، آنچه را پیغمبر اسلام از احوال مردگان برای ما حکایت میکنه، اوش که خداوند برش او را گفته که این حالت دارن. لیکن ما ایمان داریم که تمام اعمال ما در دنیا ثبت میشه از امور غیبی است. ما ایمان داریم که قبر روضه من رياض الجنه است یا حفره یا یک حفره از دوزخ یا یک باغ، از این ایمان داریم. ما ایمان داریم که ما در قبر از ما سوال میشه، اما که به چه قسم سوال میشه، به چه حالت ما میباشیم، به کدام زبان میباشه، ای از جمله امور غیبی است. و الذین، ما ایمان داریم بر امور غیبی و انشاءالله در یک برنامه دیگه که اگر به من امر شد و حاضر شدم، اگر وقت کافی برای من بیشتر چند روز خبر داشته باشم، در همین موضوعات هم انشاءالله ما و شما رویش بحث میکنیم که احوال قبر، احوال قیامت، این را باید بفهمیم. ما دانستن ما از احوال قیامت و از احوال قبر بسیار کمک میکنه برای زندگی دنیای ما، برای اینکه احوال قیامت و ما وقت زندگی ما بهتر میشه که ما نتایج اعمال خود بیشتر بفهمیم. امی که قرآن میگه که باز کتابتان براتان میته، میگه خودت کتابت بخوان. امی چیزایی که بیبی که نشته شده همین خودت بخوان، باز خودت سرت حاکم هستی و خودت حکمیت کو که آیا به دوزخ بری یا به جنت بری. بعضی اموری هست که غیبی که ما هر قدر روی از او بحث کنیم به یک نتیجه نمیرسیم. بهتر است که این مباحثات بگذاریم بر چیزایی که بر نتیجه نمیرسیم و علم ما سرحداتش به او درجه نیست، بهتره که وقت خود و دیگران را ضایع نسازیم. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله بله، خب بسیار ببخشید. به این خاطر که ما مثل در چیزهای بحث کنیم که ما بتانیم به نتیجه برسیم، در موضوعاتی که بالاتر از دانش ماست، بالاتر از فکر انسانی است، بحث کردن از او فایده نداره. لیکن ایمان داشتن به غیب ای باعث قوت ایمانی ما میشه. مشکلات گفتیم مسلمان ها اینمی مزدوی هم یک مشکل است که در اصل توحید، در اصل عقاید اسلامی و مسلمان ها ضعیف شدن. وقتی که عقاید ضعیف شود، اصل توحید صدمه دیده، جوهر اساس دین توحید است، این ضعیف شده. عبادت قبرها، جنده بالا کردنها و قرآن کریم چی شده؟ یعنی تابلوهای مقبول شده که در قصرها و دفترهای رئیس های جمهور و وزیرها و خانه های ما گذاشته میشه، از یزی یک استفاده سیاسی میشه. حقایق ازیره و کسی که تابلو رو مقبول بندم کده
او اقای قضیه رو نمی فهمه که این آیت چی میگوید و همیشه اعمالش مخالف از او آیت می باشه. بله بفرمایید. سلام علیکم. السلام علیکم استاد گرامی. من اول احترامات خود خدمتتان تقدیم میکنم و یک دو سوال داشتم اگر اجازه تان باشه. میربانی. سوال اول من برادر محترم پیشتر بسیار یک توضیح خوب دادن راجع به خواندن قرآن. اگر در قرآن شریف که میخوانیم مثلا نرمال به تجوید نیست و به زیر زبر معلوم دار درست دادم مالفاظه، اما بعضی کسای اینجا از خود میگن که مثلا اگر به تجوید نخوانیم قبول نیست، گناه داره و ایداره. یکی نمی سوال اگر شما بسکنین در ما بگوین و یکی از خاطر ماه مبارک رمضان امی بیشتر شما فرمودین من نفهمیدونم موضوعه به خاطر امی نماز خوفتن و تراوی. شما از کجا اگر میدونین خوهر؟ از جرمنی. خب بسیار خوب. بله خب بسیار خوب. امون برای شما هم بود، من میگم انشاءالله. تشکر لطف کردید. میربانی. خدا کریم رحمت کنه. تشکر. بسیار تشکر. تشکر. بسیار تشکر خواهر. بیشتر یک لاین دیگه میگیرم باز دیگه ما گپای خود ادامه میدم. بله سلام علیکم بفرمایید. بله. بله سلام علیکم. علیکم السلام. میربانی کنین. سلام آقای مجددی صاحب. تشکر میربانی بفرمایید. زنده باشیم. غرض از مزاحمت همین بیشتر پروگرام های اسلامی را که ما میبینیم یا سیاسی یا دینی زیاد صحبت میشه. در حیثه گمراهی بسیاری از خانوم های افغان که قبلا یا مسلمان بودن در کابل یا برای مفاسد اجتماعی و گمراه ساختن میرن، کسی هیچ صحبت نمی کند. میگویم که از یک زن گمراه حکم صد یا لکه ها شیطان داره صاحب. اینا ما میتونیم نام بگیریم، شما میتونیم یارو معرفی کنیم. یکی در حیثه کلیسایی که خانم غنی در ارگ اعمار کرده، خب یک فتوایی باید علی از این حکومت کفری. خب شما بتین که حکومت کفری، کمونست های خلق و پرچم همی عمل انجام ندادم که خانه خلق، خانه ملت، خانه جانشین پادشاه یا سایه خدا، هرچی که شما بو یک نام بگذاریم. یا چی هست داره که یادم رفته $5 میلیون در کشور ما یک زن یهودی که هیچ هویتی از اون معلوم نیست، سه چهار دین و این داره، همه تانسه همون تو چوب شیشتیم دست داره علاشه همون بیدین هایی که با کابل هستم خودم مجاهد میگم، اما شرم و حیا ندارم. حکم کفری از این حکومت بیخی ثابت شده. ما لنین نکرد به خدا همین چوچای یعنی شما دیدیم دیگه بیخی اصحاب مردم خراب میشه. اون خوب باید فضوهای تخریب شد به تم مینه میک. دو سوال داشتم. بسیار تشکر میکنم از شما. تشکر. تشکر. خب من یک کمک معذرت میخوایم از گرفتن تلفن. امی حج بدل یعنی چی؟ حج بدل ایست که یک کسی پول زیاد داره، حج سرش فرض شده، لکن امکانیات صحیحش اجازه نمیده که سفر کنه، او میتونه در عوض خود یک کس دیگره برای حج روان کنه، لکن این شرایط داره. شرطش ایست که کسی که به نمایندگی یک کس دیگه، به وکالت یک کس دیگه حج میکنه، باید خودش اول حج کرده باشه. اگر خودش حج کرده نباشه، نمیتونه که به وکالت کسی دیگه حج کنه. البته این معلومات اگر درست نبود، خالی صاحب میتونه تصحیح کنه. در برنامه خواهری که از جرمنی گفتن، ما میخواییم که همون قسمت دوم سوالشان در اول بگویم، برای اینکه این مشکل واقعا در اروپا زیاد است. ما خدمت شما عرض کردم که خواهر گفتم که سوالا میشه که نماز خوفتن وقتی که میشه بسیار ناوخت می باشه، باز وقتی که نماز تراویح را در اروپا می خوانن عموماً ساعت یک بجه یا یک خلاص میشه، باز وقتی که به خانه می آین فوراً، چون روز شبها کوتاست، فوراً نماز صبح میشه و بساش کار میرن به مشکلات زیادی مواجه میشن. این سوال مواجه شده بود برای مجلس اروپا یعنی کمیته دارالافتای اروپا. اینا جواب دادن که راه های مختلف هست برای حل این مشکلات، واقعا یک مشکل است. من میخواستم بسیار چیزا بود، خوب وقتش کم شد. همین دین که هست به خدمت مردم است. همین دین آمده که مردم خدمت کنه. دین تمام ادیان سماوی از اول تا با آخر که پیغمبر اسلام دین اسلام است، اصلا دین برای خدمت مردم آمده. دین برای از این آمده که زندگی رو آسان بسازه. دین آمده که
یعنی زندگی را خوشبخت بسازه. به این نامده که دایره را بالای ما تنگ بسازه. نظریاتی که دادن خواهر گوش کن. میگویند که شما میتونین که افطار کردن نماز شام و نماز خفتن البته در مسجد کرده باشین میتونین جمع کنین، بعد از او نماز تراویح را بخوانین. همچنان آمده که شما میتونین تراویح را پیش از خفتن هم بخوانین. در اصل که ما قبول کردیم مسلمان ها تراویح عموما بعد از نماز عشاء بعد از نماز خفتن می باشه، لکن نظریات فقهی بوده که میتونه پیش از خفتن هم باشه. در اروپا بهتر است که یعنی رای ما راهای مختلف در نظریات متفاوت در مسائل فقهی داریم، اجتهادات. بعضی مردم میگه که این بودن قدر مذاهب و نظریات ای بدبختی است. نه، ای خوشبختی ماست که نظریات متفاوت داریم، راه‌های متفاوت است که ما میتونیم از او استفاده کنیم. پس شما که در اروپا خواهر زندگی دارین کوشش کنین که آسان‌ترین این راه را انتخاب کنین. دین برای خود مشکل نسازین. دین آسان است، دین برای راحت آمده، دین برای خدمت مردم آمده. بسیار یک کتاب مقبولی از محمد الغزالی معاصر است که دین در خدمت مردم. این کتاب انشاءالله تعالی در یکی از هفته ها سرش میارم گپ میزنیم که متاسفانه به زبانهای ما ترجمه نشده. یکی دیگه ای که در ختم قرآن کریم که در تراویح میشه این تا ساعت 2 شب در اروپا دوام میکنه. این باید که خطبا علمای مساجد اینا متوجه باشن که آیات های بسیار کوتاه را در نماز تراویح بخوانند، برای اینکه کسانی که کار دارن نمیتونن در ختم قرآن، یعنی این از جمله فرایض نیست، واجبات نیست، سنت نیست، هیچ چیز نیست. چرا ما برای مردم مشکلات خلق کنیم؟ ما برداشت ما امیست ممکن غلط باشه یا صحیح که در مسجد ها کوشش کنن که بسیار زیاد آیات کوتاه را بخونن که تا زود مردم خلاصه. از برای خدا ما چرا از روش پیغمبر سنت استفاده نمیکنیم؟ پیغمبر اسلام نماز کوتاه میکنه، میره به سجده و سلام میگردانه، میگه بسیار کوتاه میکنه برای اینکه صدای گیری یک طفل میشنوه. به این خاطر همچنان وقتی که شکایت میشه که یک شخص به نماز صبح در مسجد قبا نمیآید، پیغمبر صلی الله علیه و سلم او را میخواهد، میگه شکایت میکنه، میگه من دیقان هستم، روزگر میشه، این امام بسیار آیات طولانی را میخوانه. این چیز باز پیغمبر صلی الله علیه و سلم امام میخواهد که تو چرا برای مردم سخت گیری میکنی، 2 یا 3 آیات زیاد نخوان، مردم کار دارن، زندگی دارن. به این خاطر این مشکل مراکز اسلامی در اروپا باید حل کنن. کسانی که در خانه های خود نماز میخوانن وقت ندارن تراویح اگر نخوانن هم، یعنی خواندن تراویح معنای قبول شدن رمضان نیست. شما میتونید بی تراویح هم روزه بگیرید، لکن چون یک ماه عبادت است و ما زیاد کردیت کار داریم این کار میکنیم. به این خاطر میشه 8 رکات بخوانید، میشه 4 رکات بخوانید، میشه زود بخوانید، 3 آیت بخوانید، میشه که اگر کسی که کار نمیکنه زندگی داره در خانه صبح میتونه زیاد خواب کنه، میتونه کل قرآن شریف در یک شب بخونه، هیچ مانعی نیست. یعنی هر کسی در اروپا نظر به شرایط شخصی خود یک تصمیم بگیره و این تصمیمش که به این نظریاتی که دادن که شما میتونید شام و خفتن رو جمع کنید، میتونید تراویح رو بعد از شام بخونید، میتونید تراویح رو پیش از خفتن بخونید، میتونید تراویح رو بعد از خفتن بخونید، هر راهش که برای شما آسان است یک راه معقول کلش صحیح است، میتونید او را بگیرید. لکن تجوید همی خواندن خودش اگر آدم صحیح نخونه اگر امزه را در صد رست امزه که در سر علف می آید یا سر او در زیر پردین معنی می کنه این الارده، اگر بگویم این الارده معنی تغییر می کنه. تجوید چه فایده داره؟ تجوید یک مسلمان قرآن خواندن یاد بگیره. اگر ما غلط بخوانیم معنی غلط میشه، مفهوم غلط میشه. به این خاطر معلوم است که یک چیز را که آدم غلط بخونه ثواب نداره. مثلا تو اگر در امتحان مکتب شما در جرمنی یا ما در امریکا به زبان انگلیسی و آلمانی که است غلط نشته کنیم، بوک مثلا با بی یو یو
یا نشته کنیم یا بوخه دیگه چیز نشته کنیم یا اشتراسه را دیگه قسم نشته کنیم، او طرف مقابل نمیفهمه که ما چی نشته کنیم. به این خاطر برای مسلمان واجب است، ضروری است که قرآن خواندنش بیاموزه و یگانه راه تعلیم قرآن تجوید قرآن است و این کدام مشکل نیست. شما امروز خواهر یا دیگه خواهرا و برادرای ما کوشش کنن که از راه آنلاین هم اینا میتونن بیاموزن. آخری تعلیقی که برادر ما کردن که چرا فتوا نمیدین به حکومت کافر، فتوا دادن کار یک مفتی است و ما خود ما به این مقام نیستم، لکن خود ما در برنامه‌های خود گفتیم که یک حکومت فاسد، یک حکومت خائن، یک حکومت تحت حمایت اینا گفتیم، ایرا میگم به یه عقیده هستم و برای از این آدار هستم که سر خودم قربانی بدم. وقتی که اینا این مسئولیت کی هست؟ مسئولیت ملت است. یک ملتی که بره پشت صندوقای رای به همین مردم فاسد، به همین مردم خائن اما کارت رای گیری خود پرته، این مسئولیت مسئولیت ملت است. ملت باید قیام کنه، ملت باید به انتخابات نره، ملت باید که خودش تصمیم خود بگیره. این تلفن آخری است، بعد از او با شما خداحافظی میکنم. بله بفرمایید. سلام علیکم. بله سلام علیکم، خوب هستین؟ تشکر، مهربانی. بخشین، من یک سوال داشتم درباره نماز زن و مرد، فرقش بخاطر در اینجا زیاد کسا میگن که باید آرنجای زن به زمین چسبیده باشه و هر یکان تا میگن که نه باید آرنجای بلند باشه. خیلی کنفیوز شده، من را در بارش معلومات بکن. خب تشکر خواهر گل من، امی بخیلیم که نمیفهم. بله بفرمایید. سلام علیکم آقای میجادی، عرضی رابط را. سلام علیکم، میرمونی آقای میجادی، خدمت شما هست که شما در برنامه تون مکررن تاکید میکنین روی مسئله جنده و روی یا نوروز و یا جندهی که در مدار بالا میشه، اما سرگذشتی سیاست خونین خانواده حلی سعود یاد نمی کنین، ملک عبدالله و ملک حب، ساختار نظام های فاشیستی بله. در زیر استخبارات انگلیس و یهود بله. سالانه بیش از 600-500 میلیون دلار میلیارد دلار سالا خریداری میکنن بله. بالایش هم نوشته میکنن لا اله الا الله محمد رسول الله بله. و اما بالای مردم یمن میریزن. بسیار خوب، در کشور ما جنایت میکنن داعش بله. میخرید. خب ما اجازه میتین که ما امیر تبصره کنم؟ نه، برای که اشاره میکنن که قدم میشه. بله این آیای متعدد در قرآن است برای کشتار، برای جنایت، برای برای سربریدن. اما راجع به او چه صحبت میکنید؟ اینجای عذاب بگوین، سوره چهار محمد بگوین، سوره داستان صفوان بگوین. آیا این متعدد ما در قرآن داریم برای کشتار نادل شده؟ چرا سری مسئله یاد نمیگوین؟ بسیار خوب، تشکر. من خدمت شما میگم، شما اگر برنامه دیروز ما ببینین، شما متاسفانه برنامه ما را ندیدین. من دیروز گفتم که محمد ابن سلمان و محمد ابن زاید که ولیعهد امارات عربی است، خطر از ازرای صدر اعظم اسرائیل کرده بالای مسلمانان زیادتر است. اقدر که ما توضیحات در خیانت زعامت موجودی سعودی و امارات و مصر دادیم، هیچ یک افغان نداده. اینا واجب شرایط نیستن، اینا خطرشان از یهود و نصارا کرده بالای امت اسلامی زیادتر است و همچنان خطر ایران هم بالای اسلام و مسلمان ها فوق العاده زیاد است. اینا اشخاص فاسد، اشخاص دست نشانده است و اینا کسایی هستند که برای تخریب دین و برای نابودی اسلام اینا آمدن و حاضر هستند که تمام مسلمان ها را و تمام سرمایه امت اسلام قربانی ازی کنند که خودشان در تخت های خود باقی بمانند. لکن این نتیجه نمیده، آخر امت اسلام، آخر استبداد از بین میره. یعنی ما میبینیم که ایران و عربستان سعودی که قاری سبیر برتون تشریح کنن، نماز از فرایض است که بالای زن و مرد یک قسم فرض شده و تنها زنها مشکلی که در وقت مریضی و ولادت دارن بالایشان نماز نیست و قضایی هم فکر میکنم که نداره، لیکن در مسائل شکلیات، در مسائل آرنج خود میگیرن و مسائل شکلیات که هست که زنها دستای خود بالای سینی خود میگیرن، مردان ها بالای ناف خود میگیرن و چرایتو میگیرن، اینمی آمده و قبول شده و
دیگه باز میتونن که انشاءالله قاری صدر در این موضوع زیادتر توضیحات بتن. خلیل جان وقت داریم یا ختم شده؟ خب خلیل جان بسیار تشکر، میگن وقت تمام شده و خواهش میکنم که از خواهران برادران که اونجا ایمیل ماست ایمیل کنین و وبسایت فرهنگ و ثقافت اسلامی که هست که او را مطالعه کنین، همین موضوعات در او من میگذارم، سوالاتتون در اونجا مطرح کنین جواب میدیم، ایمیل کنین بر شما جواب میدم. من خودم برنامه های روز سه شنبه است که در اخبار جهان اسلام است و برادر بزرگوار باید خاطر جمع باشه که ما در مقابل استبداد و اشغال و در مقابل نشر فحشات و منکرات در کشورهای اسلامی نباید سکوت، کل ما نباید سکوت کنیم و مسئولیت اولش کسایی دارن که در برنامه اسلامی به ایست یک سخنگو آذر میشن. و اینجا برنامه ختم میشه. از حوصله شما بسیار تشکر، امید است که یک برنامه خوب بوده باشه. من خودم از نظریات شما بسیار استفاده کردم و جزاکم الله کل خیر. شما میتونین در برنامه صدای حق برین 24 ساعت هست سوالات را مطرح کنین. دکتر صاحب سیرت هم در اونجا برنامه خوب داره و همچنان دیگه برنامه اسلامی تلویزیون هست، میتونین اشتراک کنین. و من چون خلیل جان یک لاین بگیرم یا نه؟ بله بفرمایید، بفرمایید. ببخشید من یک سوال در شما از مجدد صاحب میرمانی. سلام علیکم. علیکم السلام. میتونم گفت بزنیم امروی مجدد؟ یک ذره دوتر که برای که وقت خلاص شده. یک در خبر آمد بسیار کتا سوال میکنم. میرمانی کنیم بفرمایید. من تلفظ عین صحیح که در قرآن نمیتونم. بله. به گناه میشون برای که میگه اگر حرف صحیح ادا نکنید شما مانا تغییر میکنه. البته اینالی من گناه من نمیفهم چی هست بخاطر که من خودم تلفظ کرده نمیتونم. درسته، تشکر. تشکر. من براتون عرض میکنم باز رخصت میشم. بله تشکر. من خودم این مشکل داشتم خواهر، وقتی که به مصر میرفتم به عین و ها و ها و یا مشکلات داشتم. با چی میکردم که صبحانه در میدان سپورت میرفتم، میره میگن مخرج اگزیت که چطور میبرایه. این کل ما غیر عربایی مشکل داریم، تنها شما نداری. بود من امیره عین همی تو میگفتم، ها میگفتم، من میدونم یک کلمه را بیخی صحیح میگم، لیکن طرف مقابل، ما در قاهره درس خوندیم پوینتون قاهره، طرف مقابل نمیفهمید. مثلا ما میگیم مادیایا یا الف یا الف، هیچ معنای طرف مقابل نمیفهمه. یحیا باید بگید. لیکن این مشکلی که شما دارین من هم دارم، کلگی داره، این مشکل مانع تلاوت قرآن نمیشه. ما عجم هستیم، غیر عرب هستیم، در مخرج ها مشکلات داریم. لیکن اینجا هم در انگلیسی که درس میخوانن اسپیچ یک مضمونی به نام اسپیچ است، یک مضمونی به نام ریدینگ است. اونجا باز در گوشهای خود میمانن، میکروفون است چه براسی، در گوش خود میمانن و او نفره که امیر تکرار کرده میره امی کلمه را چطور صحیح خوانده شوه. در قرآن کریم هم شما میتونید از امی روش استفاده کنید، لیکن این معنایش نداره که شما خواندن قرآن کریم بند کنید که نیمه عینه گفت. نه، شما قسمی که میخوانید خداوند از شما در شما نیست. و لا یکلف الله نفسا الا وسعها، خداوند هیچ کس مکلف بالاتر از قدرتش نمیسازه. دیگه شما خوشا بالتان که میخوانید، لیکن راههایش هست که چطور بیاموزیم. شما کوشش کنین که وقتی که در خانه تنها هستین همین مخرجا را پیدا کنین. این باز میایه در مرور تجربه و تمرین میاد، لکن این معنیش نداره که تا شما او را تمرین، تا وقتی که نیاموزین قرآن نخوانین، بخوانین به ال اون قدرت شما مقدر است، قدرت ما مقدر است. شما خاطرتان جمع باشه، قرآن خدا ادامه بدین، بخوانین. بسیار تشکر و آخر دعوان الحمدلله رب العالمین. و امید است که جناب قاری صاحب بخیر افتی آینده به برنامه خود باشه و این سوالا را درست‌تر بساده، خوب‌تر بساده جوابات شه. و بسیار تشکر هم از حوصله شما، از خلیل جان عزیز ما بسیار تشکر. و آخر دعوان الحمدلله رب العالمین. خداوند همگی ما را در راه دین و در راه خدمت دین موفق داشته باشه و خداوند همگی ما را هدایت خوبی نصیب کنه. بسیار تشکر، خدا حافظ.
محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للطير مكرمه محمد جاره